سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه سوم از دوره آزمون محاسبات در خدمتتون هستم با درس استاتیک و ادامه میدیم مبحث مقدمات ریاضی رو در مورد مثلث قائم الزاویه. ادامه روابطش رو میخوایم توضیح بدیم. خدمتتون عرض کنم اگر روی این مسائل مباحث مسلط هستید که خب نیازی نداره اینا رو تماشا کنید، میتونید درس‌های جلوتر ما رو ببینید و اگر ضعف دارید روی این مباحث میتونید تسلط خودتون رو بالاتر ببرید یا حتی یک ریویوی براتون بشه و بعد سراغ درس اصلی استاتیک برید و حالا مسائل اون رو حل کنید. اما خب توصیه من اینه که حتما این ویدیو رو ببینید و پایتون رو تقویت کنید. قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم خدمتتون بگم اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق روال معمول من ابتداءً وارد دوره آموزش استاتیک مقدمات ریاضی جلسه سوم مثلث قائم الزاویه روابط شماره 2. اینجا میخوام ادامه روابط رو بگیم. ببینید یکی از مواردی که هست میگیم B به علاوه C مساوی 90. یعنی این دوتا زاویه متمم همدیگه هستن. در حقیقت وقتی B به علاوه C مساوی 90 باشه شما به راحتی از این نتیجه میگیرید A مساوی 90 و وقتی A 90 باشه پس شما یک مثلث قائم الزاویه دارید، یک ضلعش زاویهش 90. خب اگر من بیام توی این مثلث این قسمت رو اسش رو بذارم با A کوچیک نشون بدم، A کوچیک، این قسمت رو اسش رو بذارم B کوچیک و این قسمت رو اسش رو بذارم C کوچیک. یک نتیجه داریم، یک رابطه داریم، رابطه فیثاغورس توی این مثلث به شما میگه A2 برابر به توان 2 مساویه B به توان 2، این ضلع B به توان 2 به علاوه C به توان 2. این میشه رابطه فیثاغورس. حالا فیثاغورس یه سری اعداد بسیار مهم داره که اینا رو خوبه که بدونید، مثلا 3 4 5. یعنی اگه یکی از این اضلاع 3 باشه یکی 4 باشه وتر 5، عدد بزرگی همیشه وترمونه و 5 12 13 و 7 24 25. حالا یه سری رابطه داریم برای فیثاغورس که شما دیگه مثلا اعداد میتونید مثلا حفظ هم نباشید. عدد اول ما میشه 2n به علاوه 1. الان بهتون توضیح میدم کاملشو. 2n در n به علاوه 1 و 2n2 در به علاوه 2n به علاوه 1. ببینید 2n به علاوه 1 یعنی من اگر اینجا، حالا من این بالا براتون می‌نویسم، بگیم 2n به علاوه 1 عدد رو بذارم 1 n میشه 2 به علاوه 1 مساوی 3. عدد n رو 1 گذاشتم. 2n در n به علاوه 1 عدد n رو میذارم 1 میشه 4، یعنی میشه 2 ضرب در 2 که میشه 4. عدد n رو دوباره میذارم 1 میشه 2n به توان 2 به علاوه 2n به علاوه 1. عدد n رو میذارم 1 میشه 2 به علاوه 3.
که میشه 5. در حقیقت 3 4 5 من از این رابطه اومده. حالا برای بقیه هم شما میتونید تست کنید و ببینید این رابطه رو. خب یه نکته داریم، میگیم میانه رو اگه بیایم از این زد در حقیقت 90 درجه همون یه دونه میانه و رسم کنیم به وتر و وترمون نصف بشه، در حقیقت اینجا این اتفاق میفته که AM میانه نصف وتر میشه، 1/2 B3 میشه. یعنی اگر اومدی توی یک مثلث و دیدی که اینجا این میانه اومده این رو نصف کرده و اندازه این میانه نصف این وتره، میدونی این مثلث قائم و زاویه است، در حقیقت برعکس همین صحبتی که کردیم. خب نکاتی که مورد نیاز شما بود در مورد این رابطه شماره 2 که میخواستم نسبت مثلث قائم الزاویه به شما بگم و بیان کردم. امیدوارم که این جلسه رو مطالعه بفرمایید و مخصوصا به این روابطی که این بالا من براتون توضیح دادم و کشیدم که دورش خط میکشم، یک در حقیقت بیشتر این رابطه رو مطالعه کنید، یه مقداری بدونید کارتون رو سریعتر میکنه توی تست زنی ها. خب امیدوارم استفاده کافی رو برده باشین. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.